بریم واسه درست کردن یه لوبیا پلو خوشمزه و مجلسی. اول باید لوبیاهایی که شستیم و خشک شده رو سر و تهش رو جدا کنیم و خوردشون کنیم که سایزش هم بسته به سلیقه خودمون میتونه ریز یا درشت باشه. حالا لوبیاهایی که خورد کردیم رو میریزیم توی قابلمه و با یه مقدار آب میذاریم روی حرارت تا 15-20 دقیقه‌ای بجوشه و یه مقدار نرم بشه. من به ازای هر پیمونه برنج یه پیمونه هم لوبیای خورد شده در نظر میگیرم که باز اینم سلیقه‌ایه و میتونین کم و زیادش کنیم. بعدن لوبیاها رو با آب سرد آبکش میکنیم و میذاریمشون کنار. حالا داخل یه مایتابه روغن میریزیم و یه پیاز بزرگو که نگینی خورد کردیم بهش اضافه میکنیم و تفت میدیم. از اونجایی هم که قرار نیست به لوبیا پلو موقع دم کشیدن روغن اضافه کنیم، میتونیم همین الان مقدار روغن رو بیشتر بریزیم. وقتی هم که پیازا 1-2 دقیقه تفت خوردن، نصف قاشق چایخوری زردچوبه هم میریزیم و هم میزنیم. واسه لوبیا پلو هم میشه از گوشت تیکه ریز هم گوشت چرخ کرده استفاده کرد که واسه این مقدار مواد 200 گرم گوشت تیکه ریز رو میریزیم تو مایتابه و با پیازا تفت میدیم تا وقتی که رنگشون عوض بشه. بعدم یه قاشق چایخوری فلفل سیاه با 2 قاشق چایخوری نمک هم میریزیم و هم میزنیم. حالا 3-4 قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگی هم اضافه میکنیم و تفت میدیم تا ربمون سرخ بشه و رنگش در بیاد. بعدم لوبیاها رو میریزیم و 3-4 دقیقه‌ای با مواد دیگه‌مون تفتش میدیم. آخر سرم یه لیوان آب جوش میریزیم و هم میزنیم و در تابه رو میبندیم تا با حرارت متوسط حدوداً 40-45 دقیقه‌ای بپزه و آبش هم کشیده بشه. وقتی هم که مایه لوبیا پلومون پخت، نصف قاشق چایخوری پودر دارچین میریزیم و هم میزنیم و حرارت هم خاموش میکنیم. به نظرم اصلا دارچین رو حذفش نکنین که عطر و طعم لوبیا پلو رو خیلی خوب میکنه. از اون طرفم توی قابلمه که توش آب جوشه 3 پیمونه برنج رو که از 1-2 ساعت قبل با نمک خیس کردیم میریزیم تا یکم بجوشه و نرم بشه. وقتی هم که یه کوچولو برنجمون نرم شد آبکش میکنیم و میذاریمش کنار. حواستون هم باشه که اگه برنج زیادی بجوشه و نرم بشه آخر سر لوبیا پلوتون شفته میشه. حالا داخل قابلمه لایه به لایه از برنج آبکش شده با اون مایه لوبیا پلومون میریزیم. این کار رو همینجوری انجام میدیم تا قابلمه‌مون پر بشه. یادتون هم باشه واسه غذاهایی مثل لوبیا پلو اصلا نیازی به ریختن آب روغن نیست. حالا قابلمه رو میذاریم روی گاز و اول میذاریم 5 دقیقه با حرارت زیاد باشه تا بخار کنه و بعدم حرارت رو کم میکنیم تا 30-40 دقیقه بمونه و دم بکشه. و تمام. این شما و اینم لوبیا پلوی خوشمزه و مجلسی ما. نوش جونتون.